بسم الله الرحمن الرحیم. در این لکچر ما سری کمپانی کریشن کار میکنیم که چطور ما در کویک بوک دسکتاپ یک کمپانی جو کده میتانیم. شما میبینین در اینجا ما از دو جای کمپانی جو کده میتانیم به دو طریقه در کویک بوک. یکی هستن اکسپرس استارت هستن و دیگه کی هستن دیتیل استارت هستن. در دیتیل استارت ما بسیار معلومات میتونم، ولی در اکسپرس استارت که هستن شارک معلومات یا کوتاه معلومات نوشته میکنم و کمپانی جور میکنم. ما میم سری دیتیل استارت کلیک میکنیم. اینجا که هستن کمپانی نیم ما نوشته میکنم که کدام نیم کمپانی ما داره. در فرض مثال ما اچ جی کی به نام اچ جی کی یک کمپانی جور میکنم. در لیگل نیم امون نیم نوشته میکنم کدام که در جواز نوشته باشه. در استریت ادرس ما ادرسش نوشته میکنم. فرض مثال هاوس نمبر 1. فرض مثال در ادرس نوشته کنم هاوس نمبر 1 استریت نمبر 4 کابل. در سیتی ما نوشته میکنم در استیت یا ولایت در کدام جای موقعیت داشته باشه. فرض مثال کابل نوشته کردم. استیت کی هستن اینجا این مربوط امریکا میشه، ما از استیت نیستم. زیپ کود 101 از کدام شهر کی هستن او را نوشته میکنم. کانتی کی هستن اگر این مربوطی کدام کانتی داری با او را انتخاب میکنم، نبود ما ادر انتخاب میکنم. اینجا نمبر تلفن نوشته میکنم که در کمپانی استفاده میکنیم. اینجا ایمیل ادرس نوشته میکنم که به نام hk gmail کدام ایمیل که ما به این کمپانی استفاده میکنم او را نوشته میکنم. در اینجا سایتش نوشته میکنم. سری نیکس کلیک میکنیم. اینجا حالت کمپانی که در کدام حالت از کدام قسم در کدام اندستری هستن ما اندستری انتخاب میکنیم. در اینجا شما بسیار قسم کمپانی ها شما دیده میتونین که مانیفکتچرینگ تولیدات جور میکنه، یا انجو باشه یا مدیکل هلت یا صحتی باشه. ما سر مانیفکتچرینگ کلیک میکنیم. اگر انجو بود مؤسسه بود بعد شما سر نان پروفیت کلیک کنین. سر نیکس کلیک میکنم. اینجا کمپانی در کدام حالت هستن، از یک کس از سول پروپرایترشیپ انتخاب میکنم، از که پارتنرشیپ بود 2 نفر بود یا 3 نفر بود پارتنرشیپ انتخاب میکنم. زیاد نفر بود LLC. اگر انجو یا مؤسسه بود نان پروفیت انتخاب میکنم. علی ما سول پروپرایترشیپ انتخاب میکنم. سر نیکس کلیک میکنم. اینجا فیسکل ایر سال مالی از کدام ما شروع میشه او را انتخاب میکنم. از اینجا ما سر جنوری کلیک میکنیم. باز سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا پاسورد اگر میخواهی به این فایل شما پاسورد بتین در وقتی که کویک بوک اوپن کنین ای از شما پاسورد میخوانه خواستن. اگر میخواهی پاسورد بتین ای بر شما اپشنل است، اگر نمیتین مشکل نداره. سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا سر نیکس کلیک میکنیم که کمپانی کرییت فایل. بعد سر سیف کلیک میکنیم که این سیف میشه. اینجا شما باز میتونین که بیزنس که در بیزنس که شما کدام کسا باشه اید کنین. در اینجا شما اید کده میتونین که چی پرچیز کدام خدمات شما یا تولیدات سیل میکنین. و اینجا بینک اکاونت اگر نمیخواین سر استارت ورکینگ کلیک کو ای شما دایرکتلی به فعالیت میبره. شما میتونین بعد از این فعالیتتان آغاز کنین. در بعد سر نیکس کلیک میکنیم. اینجا کدام که و شما چی سل میکنین، فور اگزامپل خدمات عرضه میکنین یا پرودکتس تولیدات است یا اردویش است، شما از اینجا انتخاب کرده میتونین. بعد سر نیکس
میگه شما تکس سلز تکس چارج میکنین یا نه خیر. اگر چارج میکنین سر یس کلیک نیکست. شما استیمیت جور میکنین با کوتیشن یا بیدینگ یا پروپوزل. اگر جور میکنین سر یس یا جور نمیکنین سر نو کلیک میکنین با سر نیکست. اینجا میگه کستمر آردرز این کویک بوک شما میخواین سیلز آردرز تریک کنین با دیت و ایتم. میخواین سر یس، اگر نمیخواین سر نو کلیک کو نیکس. اینجا که هستن استیتمنتس میخواین در کویک بوک استفاده کنین، ما سر یس کلیک میکنیم بعد سر نیکست. اینجا پروگرسینگ اینوایسینگ شما میخواین از اون پروگرس اینوایس استفاده میکنین، اگر نمیکنین نو کلیک کو بعد سر نیکست. اینجا بیل شما میخواین منیج کنین، نیکست سر نیکست کلیک میکنم. شما انوینتری تریک منیج میکنین سر باز نیکست کلیک میکنم. اینجا تریکینگ تایم سر نیکست کلیک میکنم. اینجا میگه شما کارمندان داشته باشی، اگر ندارین در این داره سر نو کلیک میکنیم. اگر داشته باشین سر یس کلیک میکنیم و W2 ما را انتخاب میکنیم، نه 1099 کس ای را انتخاب نمیکنیم. باز سر نیکس کلیک میکنیم. باز اکاونت استفاده میکنیم سر نیکس. کدام فاینانس فعالیت های فاینانس از کدام سال شروع میکنیم. ما میگم beginning of this fiscal year. از این سال مالی من شروع میکنم. سر نیکست کلیک میکنم. در اینجا شما میتونین کدام اکاونت را استفاده کنین سر کلیک تک مارک کلیک کو ای در کمپانی خودش میه. بعد سر نیکست کلیک میکنیم. اینجا گو تو سیت اپ. ای کمپانی چی شد؟ کرییت شد. اگر شما میخواین از اکسپرس استارت کمپانی جور کنین سر اکسپرس استارت کلیک میکنم. اینجا نام کمپانی نوشته میکنم، فور اگزامپل وای تی آر. یک کمپانی به نام یو وای تی. در اینجا در ایندستری امون کدام ایندستری هستن شما. فور اگزامپل ما مانیفکتچرینگ انتخاب میکنیم که خدمات چی پرودکت تولید میکنه. اینجا تایپ و بیزنس، سول پروپرایترشیپ یک اساس. اینجا ادرس. در اینجا شما میتونین امپلایر ایدنتیفیکیشن نمبر که هستن او را نوشته کنین، ما برش لیسنس نمبر میگم. اینجا ادرس بیزنس شما نوشته میکنین، کابل افغانستان. در اینجا شما سیتی نوشته میکنی در کدام سیتی